با درود خدمت شما هم میهنان عزیز. این 8مین روز برنامه‌های نافرمانی‌های مدنی رو با هم دنبال می‌کنیم. امروز مجدداً آقای پروفسور هلوی رو داریم و همچنین پروفسور نودوشنی. دکتر هلوی راجع به نافرمانی‌های مدنی مطالبشون رو دنبال می‌کنن و پروفسور نودوشنی هم مرحمت می‌کنن، توضیح میدم براتون به فارسی. این برنامه ها همونطور که میدونید درست مثل یک کلاس درسه. من تقاضایی که از شما دارم اینه که ضبطش کنین، مجددا گوش کنید و ممکنه که خسته آور بشه در مراحلی، ولی کلاس درس دیگه. تو کلاس درس هم بعضیا خسته میشن، ولی اکثر اونایی که واقعا میخوان چیز یاد بگیرن اینا سعی کوشششون میکنن و گوش میدن. مجددا حتما باید بشنوید این برنامه ها رو. بنابراین بدون اینکه وقت تلف بشه با آقای پروفسور هلوی شروع میکنیم. باب، you can go ahead. Okay. The last time we had an opportunity to talk, we talked about the vision of tomorrow and how we got a consensus from the public on what we wanted our society to look like at the end of the struggle. And we also talked about the sources of power and how these sources of power find expression in organizations and institutions that we call pillars of support. بار آخری که فرصت گفتگو برای ما وجود داشت، من راجع به دورنمای یک جامعه بهتر که در نهایت این مبارزه مدنی حاصل خواهد شد صحبت کردم و همچنین در رابطه با جلوه‌های گوناگون قدرت حاکمیت و پایه‌ها و ارکان اون قدرت نیز صحبت کردم. The organization that provides the leadership to a national movement for political change is the key pillar of support for the political opposition. سازماندهی در حقیقت سازماندهی که منتهی به رهبری یک جنبش بشه مهمترین و کلیدی‌ترین مسئله برای اپوزیسیون مخالف حکومت برکار می باشه. Now the effectiveness of a movement will in large measure be determined by how it is structured. و به اصطلاح کارآمدی این جنبش و نفوذی که میتونه داشته باشه در حقیقت منوط به شکل ساختاری و سازمان یافته این جنبش هستش. And structuring an organization is not rocket science, but rather a lot of common sense. و سازماندهی یک جنبش در حقیقت مثل فیزیک موشکی نیست یا موشک سازی نیست، بلکه از بسیاری جهات این سازماندهی منوط به درک روزمره مبارزینی است که در آن درگیر هستند و ابتکار اونها. And we can begin thinking about what a movement should look like organizationally by following that dictum that, quote, form follows function, unquote. و برای اینکه بفهمیم که این سازماندهی چگونه محتوایی رو باید در خودش در بر بگیره، میتونیم از این گفته معروف سود ببریم که میگوید فرم یعنی شکل یا ساختار از دنبال روی محتوا هستش. There are two questions that need to be examined early on when we start thinking about what should our organization look like. دو پرسش اساسی وجود داره که در رابطه با هویت این سازماندهی ما باید به اونها فکر کنیم. The first question is, what is to be accomplished? What is this organization expected to lead and in what direction? پرسش نخست این هستش که این سازماندهی چه اهدافی رو میخواد به دست بیاره. And the second question is, what approach
offers the best chance of success? پرسش دوم این هستش که چه نوع از مبارزاتی میتونه، چه روش‌هایی میتونه نتایجی رو که ما میخوایم برای ما حاصل بکنه. Now the mission statement of the organization, of the movement, and other background materials give us information about the movement goals and objectives and why these goals and objectives are important. بله، میشن استیتمنت که در حقیقت اینجا من باید یک فوتنوت بذارم در پرورش برنامه‌ها در علم مدیریت، تدوین اهداف یک جنبش به طور خلاصه باید در یک مجموعه یک صفحه‌ای یا نیم صفحه‌ای به وجود بیاد که به اون میشن استیتمنت میگن. In most cases, a decision has already been made that a non-violent struggle will be waged. اگر در این میشن استیتمنت برنامه‌ها و اهدافمون پرورده بشه، این برنامه‌ها و اهداف میتونه جنبش رو به طرف راه اصول. A national movement leadership must be able to provide strategic direction to the national opposition. و این جنبش ملی میباید راهبردی رو برای حصول نیت برای جنبش کلی فراهم بکنه. It must also identify objectives and intermediate objectives for the movement and select the campaigns to be waged to achieve those objectives. و حتی این جنبش میباید نتایج به اصطلاح کوتاه مدتی رو مشخص بکنه که با حصول این نتایج کوتاه مدت جنبش در مسیر بلند مدت خودش قرار بگیره. Now, if the incumbent movement leadership cannot fulfill these major responsibilities, then the leadership should restructure the organization or it should resign. اگر رهبری جنبش نتونه این اهداف رو دست بیاره، یا میباید جنبش رو دوباره سازماندهی بکنه یا این رهبری میباید جای خودش رو به یک رهبری تازه بده. Now, the non-violent movement leadership could take on a variety of characteristics. It could be personality-centered, such as Gandhi in India, or Aung San Suu Kyi in Burma, or Martin Luther King Jr. in the U.S. Civil Rights Movement. جنبش غیر قهرآمیز میتونه اشکال مختلفی داشته باشه. یکی از اشکال اون جنبشی است که بر محور یک شخص بنا شده، مانند نظیر اون چه که در هندوستان با مهاتما گاندی دیدیم، یا اون چه که در برمه با آنگ سان سوچی دیدیم، یا جنبش دهه 60 در آمریکا با مارتین لوتر کینگ جونیور. It could also have the appearance of being leaderless, without leaders, such as UPOR, the resistance movement in Serbia. جنبش غیر قهرآمیز میتونه حتی بدون رهبری هم باشه، مانند جنبش آپور در کشور سربستان. In that case, even the members of UPOR didn't know who their leaders were. در چنون جنبشی، جنبش آپکور در سربستان، حتی اعضا نمیتونستن که افراد رهبری این جنبش رو چه کسانی به عهده دارن. It could also look like a big committee of faceless bureaucrats. No one stands out. و در همین رابطه، در رابطه با جنبش آبکور در کشور سربستان، حتی شباهت داشت مسئله فقدان رهبری ملموس به اینکه چند بوروکرات، چند دولتمدار در رأس این جنبش قرار دارن بدون اینکه از اونها چهره‌ای شناخته شده باشه. You know, it's awfully hard for the government to attack the leadership of an organization when they don't know who they are. و اونها شرایطی رو به وجود آوردن که برای دولت آقای میلوسوویچ بسیار دشوار بود که رهبری این جنبش رو هدف بگیره، چون که دولت نمیدونست رهبری این جنبش در دست چه کسانی هستش. And with the technology that's available to these authoritarian regimes today, personality-centered leadership will likely change often, since they can be killed rather easily. با توجه به تکنولوژی که در اختیار
حکومت‌های استبدادی و خودکامه در شرایط فعلی هستش، اگر جنبش غیر اهرامی مبتنی بر محوریت یک شخص باشه، برای این جریانات خودکامه و استبدادی بسیار آسون هستش که این افراد رو حذف فیزیکی بکنند. Notice that when I talked about leadership, I did not include among their responsibilities any responsibility for tactical planning or personally leading demonstrations or acts of non-cooperation. توجه کنید که هنگامی که من در رابطه با رهبری جنبش غیر قهرامی صحبتم رو شروع کردم، هیچ اشاره‌ای به اتخاذ تاکتیک‌ها، یعنی اعمالی که در مناطق گوناگون و در امور روزمره میبایست اتخاذ بشه نکردم و دلیل اون هم این هستش که تاکتیک‌ها میبایست توسط افراد حاضر در صحنه اتخاذ بشن. These activities are best left for the local groups to carry out. They have the people that's going to participate. They know the capabilities of the police and the military forces, and they know the personalities in those communities. این گونه فعالیت‌ها یعنی اتخاذ تاکتیک‌ها میباید توسط افراد حاضر در صحنه، افراد محلی و گروه‌های محلی اتخاذ بشه، برای اینکه اونها نه فقط مردم رو میشناسن و راه‌های به مشارکت کشیدن مردم رو میدونن، بلکه میدونن چگونه حتی با نیروهای سرکوبگر و پلیس نیز روبرو بشن. And also the local groups probably have their own local support base which provides them funding. They probably have their own lawyers there to help when our people get arrested. And they have young ladies to talk to the riot police, which is very important that we sort of calm the police down. And nothing calms the young policeman down more than a very courteous, nice-looking young lady. And you also have the old women and the old men who can carry messages across town. این گروه‌های محلی اکثر از یک شبکه حمایتی برخوردار هستند که در اختیارشون منابع متعدد قرار میدن. همچنین این گروه‌های محلی در ارتباط هستند احتمالاً با وکلایی که میتونن در صورت دستگیری کمکشون بکنن. گروه‌های محلی میبایست از همکاران دختر جوان خودشون که در این گروه هستن یا افراد مسنسال زن و مردی که در این گروه هستن استفاده بکنن تا بتونن با نیروهای پلیس صحبت بکنن و شاید از خشم اونها و از فشاری که روی اونها هستش بکنن تا برخورد قهرآمیز رو تضعیف بکنن. Now, an organization must also recognize that there are many similarities in waging a nonviolent conflict and waging an armed conflict. باید این رو حتی توجه کرد که از بسیاری جهات تجهیز یک جنبش غیر قهرآمیز شباهت با نوع تجهیزی هم داره که در جنبش‌های قهرآمیز به کار گرفته میشه. And, for example, there are principles of war that have been tried and tested over the centuries, which sort of guides how wars are fought. برای نمونه روش‌های متعددی هست برای شروع و انجام جنگ، برخوردهای قهرآمیز که این روش‌ها در طول سالیان متمادی آزمایش شدن و نتیجه هاشون هم مشخص هستش. For example, one of the first principles in waging an armed struggle is the principle of objective. برای نمونه یکی از اولین اصول یک مبارزه مسلحانه مشخص کردن اهداف آنی هست که جنبش میباید بهش دست پیدا بکنه. And sometimes it takes a lot of intellectual effort to make sure that you define the objective clearly so that priorities can be established, resources allocated, training can be conducted, and all those other things that follow after you identify objective. و در بسیاری موارد تعیین اهداف کوتاه مدت نیازمند تأملات روشنفکرانه است که
برای اینها صورت بگیره تا ارجحیت ها مشخص بشن، منابعی که جنبش بهشون احتیاج داره مشخص بشن و نوع تعلیماتی که افراد که در جنبش مشارکت دارن نیز میباید اون از این تعلیمات بگذارن رو باید مشخص کرد. Another example of these principles is that of maneuver. یکی دیگه از این اصولی که در جنبش های قهرآمیز وجود داشته تعیین نوع مانورهایی هستش که جنبش میباید در اونها درگیر بشه. And you follow this principle to position your own forces in the most advantageous positions, and at the same time you want to distract and dislocate your opponent. Distract your opponent from what he's doing so that he has to be on the defensive, and to dislocate him from his positions of strength into a field or into an area where you have the strength. در اغلب این مانورها یکی از اهداف مانور کنندگان این هستش که باعث به اصطلاح منحرف کردن افکار نیروی متخاصم خودشون بشن، با جابجایی نیروهایی که میکنن سعی بکنن به جنبش خودشون موقعیت‌های ارجح بدن و از این راه در برخوردی که پیش خواهد آمد بتونن دست بالا رو داشته باشن. So an organization needs to have the capability of doing this strategic thinking for the movement. و این سازماندهی که جنبش غیر قهرآمیز بهش احتیاج داره اون رو قادر خواهد کرد که این نوع تفکرات استراتژیک و راهبردی رو بهش دست بزنه و از اونها بهره ببره. And just as soldiers should never be sent on missions they have not been trained to conduct successfully, we need to ensure that information and training are available to our non-violent warriors who we send into battle against the riot police and the militias. همونجور که سربازان در یک جنبش قهرآمیز میباید تعلیم پیدا بکنن تا بتونن اهداف کوتاه مدت و اهداف بلند مدت جنبش رو به مرحله تحقق برسونن، در یک جنبش غیر قهرآمیز هم ما میباید مشارکت کنندگان رو تعلیم بدیم تا بتونن اهداف کوتاه مدت و بلند مدت جنبش رو متحقق بکنن. In fact, there's an enormous amount of training and education to be accomplished in a non-violent movement. در حقیقت میشه ادعا کرد که درجه تعلیماتی که در یک جنبش غیر قهرآمیز مدنی میباید صورت بگیره به مراتب بالاتر هستش از درجه تعلیماتی که در جنبش‌های قهرآمیز صورت میگیره. And serious thought should be given to establishing a mobile training team in the headquarters whose primary purpose is to train cadres of trainers for all the member groups within the movement. و میباید به طور جدی به پرورش یک هسته مجهز که مدام در حال حرکت هست برای تعلیم دادن و پرورش اعضای جنبش میباید به وجود چنین هسته‌ای فکر کرد و این هسته رو میباید با تمامی جنبش در تماس قرار داد تا بتونن اعضای جنبش رو در راه اهداف پرورش بدن. And as a movement matures through experience, this idea called lessons learned from nonviolent activities, we need to be able to gather things and ideas that have worked and those that haven't worked and disseminate them to all the member groups so they can see if it applies to them as well. و وقتی جنبش تعالی پیدا کرد، آزموده شد در کوران تجربیاتی که حاصل کرده، میباید یک مجموعه رو فراهم کرد به عنوان درس هایی که آموخته ایم و این درس های آموخته شده رو میباید در اختیار کلیه اعضای جنبش در کلیه نقاط قرار داد تا اونها هم بتونن که وضعیت خودشون رو در ارتباط با این درس های آموخته شده مورد ارزیابی قرار بدن. Now, we've talked about some of the similarities between armed and unarmed struggle, but there are also some fundamental differences. از شباهت‌های جنبش‌های قهرآمیز
با جنبش‌های مدنی غیر قهرآمیز سخن بردیم. حالا اجازه بدید از تفاوت‌های کیفی اینها هم یاد بکنیم. And the first of these is that membership in an armed struggle are primarily young, healthy males. In a non-violent movement, its members reflect the entire society. Young, old, men, women, healthy, sick, religious, secular, rich, poor, etc. Can you catch all that? نخستین تفاوت اساسی بین جریانات قهرآمیز و جنبش‌های مدنی غیر قهرآمیز این است که جنبش‌های قهرآمیز اکثریت اعضا مردان جوان سالمی هستند که میتونن به عنوان سرباز در خدمت جنبش قرار بگیرن، در صورتی که در جنبش‌های مدنی غیر قهرآمیز جوان، مرد، زن، سالخورده، حتی افرادی که دچار مشکلات فیزیکی هستن میتونن در جنبش‌های مدنی غیر قهرآمیز شرکت بکنن، برای اینکه هدف جنبش مدنی غیر قهرآمیز مشارکت توده‌ای هستش. Now there's also a difference in how discipline is instilled and used. و همچنین تفاوت اساسی دیگری بین این دو نوع جنبش‌های قهرآمیز و غیر قهرآمیز در نوع دیسیپلین یا نظم و انضباطی است که در این جنبش‌ها وجود داره و به اعضای این جنبش‌ها القا می‌شود. Military discipline seeks to produce unthinking obedience to battlefield orders. This is essential for survival on the battlefield. نوع نظم و انضباطی که در جنبش‌های قهرآمیز هست، نوع نظم نظامی هستش. در این نوع نظم افراد حاضر در جنبش هیچ گونه فکری به کار نمیبرن از خودشون، بلکه دنبال روی تصمیماتی هستند که در اختیار اونها قرار داده شده. Discipline in a non-violent movement is developed more through education and training and commitment to achieving the movement objectives. حالا که نظم و انضباطی که در جنبش‌های مدنی غیر قهرآمیز به کار گرفته میشه حاصل تعلیم و پرورش، آموزش و پرورشی است که مدام در اختیار کلیه اعضای جنبش قرار داده میشود. A third difference is armed conflict is characterized by a strict hierarchical structure, while nonviolent movements wage decentralized campaigns. در تفاوت سوم بین جنبش‌های قهرآمیز و مدنی غیر قهرآمیز در نوع سلسله مراتب قدرت در این سازمان‌ها هست. جنبش‌های قهرآمیز دنبال روی یک سلسله مراتب هایرارکیک یا هرمی هستند و در صورتی که جنبش‌های مدنی غیر قهرآمیز از سلسله مراتب غیر متمرکز یا دیسنترالایزد بهره می‌برند. Nonviolent movements need a structure that accommodates the fact that just because orders are given does not mean they will be followed. در یک جنبش مدنی غیر قهرآمیز نوع برخورد اعضا به تصمیمات این هستش که اگر تصمیمی داده شده به صرف اینکه این تصمیم از به اونها داده شده نباید اون رو دنبال کرد، بلکه اونها قدرت تحمل در نوع تصمیماتی که گرفته شده رو میباید داشته باشند. This reminds me of the story when President Harry Truman was getting ready to transfer power to General Eisenhower, who had just become president. این من رو به یاد خاطره میندازه از زمانی که پرزیدنت هری ترومن میخواست قدرت رئیس جمهوری رو در آمریکا به ژنرال آیزنهاور منتقل بکنه. And President Truman said, "Boy, is General Eisenhower going to be surprised." I'm sorry, can you repeat that? President Truman said, "Boy, is General Eisenhower going to be surprised." Oh, President Truman said, boy, یعنی در حقیقت پسر نگاه کن که چگونه ژنرال آیزنهاور دچار تعجب و حیرت خواهد شد. The general's been giving orders all his life and everybody obeys them.
when he becomes president, he's going to give orders and nobody will obey him. جنرال آیزنهاور به خاطر اینکه یک نظامی است در طول عمر خودش، پرزیدنت ترومن گفتش، عادت کرده به اینکه دستور بده و سایرین اونها رو دنبال کنن. وقتی که ایشون تبدیل به رئیس جمهور آمریکا میشن، ایشون باید این رو در خاطر داشته باشن که ایشون تصمیم خواهند گرفت، اما در بسیاری موارد شاید تصمیمات ایشون اجرا نشه یا دنبال روی نشه. So in a non-violent movement, it's going to be even more difficult to get things done. در یک جنبش مدنی غیر قهرآمیز در بسیاری موارد ما شاهد دشواری‌هایی در راه تحقق اهدافمون خواهیم بود. And one reason for that is a movement is a coalition. That is a grouping of organizations to achieve a specific purpose. و دلیل مهم این مسئله هم این هستش که یک جنبش مدنی غیر قهرآمیز در حقیقت یک ائتلاف می باشه، ائتلافی که از گروه‌های همبسته متعدد تشکیل شده و به همین دلیل بعضی موارد میشه تصمیمات دنبال نشه. A national movement may very well be a coalition of coalitions. و حتی جنبش ملی غیر خشونت‌آمیز میتونه یک ائتلافی از ائتلاف‌های گوناگون باشه. And now you're talking about that phrase, quote, herding cats, unquote. و حالا شما میتونید با این مثال قدیمی روبرو بشید در فرهنگ آمریکا که از اون به عنوان صدمه زدن به یک گربه اشاره میکنن. You know, you try to get cats to go in one direction or accomplish something together, you know it's impossible. وقتی که شما سعی میکنید یک گربه رو وادار بکنید به یک سو بره، این در حقیقت غیر ممکن است. در حقیقت شبیه به مثالی است که ما در فرهنگ فارسی داریم، گربه مرتضی علی رو از هر سو که پرتاب کنی راه خودش رو خواهد رفت. I don't know if that's an appropriate. Yes. It is? Okay. Okay, so a movement structure should reflect the reality that personal egos of people in leadership positions are very big and easily bruised. یک ساختار این جنبش مدنی غیر قهرآمیز میباید از این مسئله آگاه باشه که در بسیاری موارد نفس افراد، یعنی نفس شخصیتی افراد، ایگوی افراد که در رأس رهبری این جنبش قرار دارن به راحتی میتونه آزرده بشه و در حقیقت مشکلاتی برای جنبش ایجاد بکنه. And this brings up that old American saying, people who say that flattery will get you nowhere have never been flattered. و این ما رو به یاد یک مسئله آمریکایی میندازه که کسانی که میگویند تمجید و تعریف از افراد شما رو به جایی نمیبره، این افراد هیچگاه از اونها تمجید و تعریفی به عمل نیامده. So a movement needs to be sensitive to these large egos, and you need to address the question, where do the leaders of these member organizations fit in the movement? ضمن این که ما میباید آگاه باشیم از نفس شخصیت این افراد، یعنی ایگوی رهبران جنبش، میباید این مسئله رو هم ارزیابی بکنیم که موقعیت اینها در رابطه با ساختار کلی جنبش در چه مرحله‌ای قرار دارن. In other words, can they participate in the decision-making process through committee memberships? Or can they assist in determining what is to be decided upon? In other words, identifying the agenda. Or should we have quiet, discreet conversations so that these people feel that they're personal confidants to the central leadership of a movement? آیا این افراد تحمل و ظرفیت شرکت در کمیته‌های متعدد جنبش رو دارن؟ آیا این افراد ظرفیت و تحمل رودررویی عمومی با تصمیمات جنبش رو دارن؟ یا اینکه باید از این افراد
به طور خصوصی و پشت درهای بسته توسط کسانی که به اونها نزدیک هستن گفتگو کرد و از پتانسیل هاشون استفاده برد. And the movement should also understand, and this is a failure that I think many movements have done, understand that everybody is very busy taking care of their own organizational matters. و همچنین جنبش مدنی غیرقهرآمیز میبایست از این چالش آگاه باشه، چالشی که باعث شکست بسیاری از جنبش ها میشه که تا چه اندازه افراد تعهدشون در وهله نخست به گروه سیاسی یا به گروه اجتماعی است که از اون اومدن و تا چه اندازه میتونن بین خواسته های جنبش و اون چه که برای جنبش مفید هست با خواسته های گروه خودشون تعادل و همگونی برقرار کنن. So we want to make sure that we never waste time. ما میخوایم مطمئن بشیم که وقت هیچ کسی رو نکشیم و از بین نبریم. And in the same vein, we don't want to surprise people when we bring them to meetings. They need to know what's going to be on the agenda, and basically they get to have time to figure out what their organization's positions are. و در همین راستا ما میباید از این مسئله آگاه باشیم که اگر این رهبران رو در کمیته متعدد جنبش وارد کردیم، اونها از صورت جلساتی که این کمیته ها دارن و مفادی که در این کمیته ها روشون بحث خواهد شد دچار تعجب و حیرت نشن و باعث آزردگی خاطر و آزردگی منافعشون. And one way to ensure efficiency is to have liaison offices, a place where every organization can call or go to get their questions answered quickly. And that avoids confusion, and not only confusion, but disappointment. یک راهی که میشه باعث بروز چنین اختلافات و سوء تفاهم‌هایی شد این هستش که یک دفتر هماهنگی برای جنبش وجود داشته باشه که در این دفتر هماهنگی عده‌ای که وظیفه‌شون هماهنگ کردن جریان‌های متعدد درگیر در جنبش مدنی غیر قهرآمیز هستند وجود داشته باشن. Now another fundamental difference between a military and a nonviolent movement is that in the military everybody and everything has a place and we know what it is. یک تفاوت اساسی دیگه بین جنبش‌های مدنی قهرآمیز که از مدل نظامی تبعیت میکنن با جنبش‌های مدنی غیر قهرآمیز ساختار تشکیلاتی اونها هستش. For example, when you talk about certain types of battalions, say a mechanized infantry battalion, well, we know that there are about 600 people in that battalion. We know there are 53 armored personnel carriers. We know that a lieutenant colonel commands it. We know that it can fight in all different types of environments. But in a nonviolent movement, no such thing exists. در جنبش قهرآمیز به تبعیت از مدل نظامی ساختار تشکیلاتی یک درک درست و مشخص از تعداد افراد و جایگاه اونها در این ساختار داره، اما در یک جنبش غیر قهرآمیز چنین درکی وجود نداره. For example,